خب بعضی از آقایون زیاده خواهن، واقعا زیاده خواهن ها. موهامو شونه کن، دکمه‌مو ببند، کفشمو. خب نمیشه که عزیزم، کارم خودت انجام بده. اینا که بعضی واقعا یعنی اصلا خانم انگار شوهر داره. من نگران آقایون هستم. آقا این موجود، این بچه گربه مهربون اونجا نشسته، غذاشو میندازن جلوش، بعد مثلا میخوره، بعد میره اون وقت دیدی مثلا اصلا انگار وجود خارجی نداره. با بچه‌هاش میگه، با بچه‌هاش میخنده خانمه. من میدونم خودش میره گده‌های دوستانه داره میچرخه میاد، بعد آقا میگه که مثلا خیلی خاصه، خیلی کوچیک مثلا میگه خانم ببخشید سفره رو بندازیم شام بخوریم. دست نداری میگه برو سر گاز بخور، کلفتتون نیستم که. یا الله، شب بود سیبیلاتو ندیدم. یعنی طرف ببین انقدر برخورد خشنه، من اصلا میترسه به خانمش حرف بزنه. شاید منظور اینه. بعضی خانم‌ها نمیدونم چه جور شده جدیدن، یه خورده خشونتشون بالاست. آقایون هم داریم اینجوری‌ها، ولی خدا نکنه که آدم احساس کنه همسرش حواسش بهش نیست. قدیمی‌ها خیلی واضح محبت نمی‌کردن، ولی خیلی محبت بلد بودن. با یه چای بخوریم دوره هم یه چای بخوریم دوره هم هزار تا مطلب توش بود. کاش بعضی از مفاهیم رو جوری انتقال بدیم که همسرمون احساس محبت داشته باشه. حالا ممکنه واضح نباشه.